سلام دوستای عزیزم، حالتون چطوره؟ امیدواریم که هر جا که هستید خوب و عالی باشید. ما امشب اومدیم به مرکز تهران. اینجا خیابان سپهسالاره که یکی از مکانهای قدیمی در تهرانه که میتونم به جرئت بگم بهترین جا برای خرید کیف و کفش مجلسی برای خانوم هاست. اول اینجا رو میبینیم و بعدش هم میریم و کوچه بلند رو هم حال و هواش رو بهتون نشون میدیم. ممنون میشم که برای حمایت از ما ویدیو رو لایک کنید و تا آخر ویدیو همراه ما باشید. یه چیزیش بشه. من هیچی نمیگم. هیچی نمیگم. هستی فقط من نیستم.
آقا بستنی میدی؟ خانم بستنی کی میخواد؟ یه عکس بگیم بعد بریم دیگه. باش پس Ja.
ما الان رسیدیم به کوچه مهران که در ادامه هم میرسیم به کوچه بلن که نام قدیمش بلین بوده، اونم به خاطر وجود سفارتخونه کشور آلمان. از قدیم این مکان یکی از بهترین جا برای خرید لباس و لوازم دیگه بوده که هنوزم هستش. بریم حالا هوای این کوچه قدیمی رو ببینیم که فقط 5 دقیقه با خیابون سپهسالار که دیدید فاصله داره. بیاد سال بعد مثلا از امسال پیشرفته تر میشه. بعد کتر اونجا که نشد بریم بریم دم خونه اون بس بگیریم. مرسی مردم تمام هوادارا میکنم ایشاتش هم عید همتون مبارک. مرسی مردم بکش دستی را خداحافظ. آقا کرا تازه بدم ها.
پیش میری برای اون انجام میدی. دوستای عزیزم، همراهان همیشگیمون، خیلی ممنونیم که این ویدیو رو دیدید. خیلی ممنونیم که همیشه ما حمایت میکنید. دم همتون گرم. حتما نظرتون رو مثل همیشه به ما تو قسمت کامنت ها بدید. براتونم بهترین ها رو آرزو میکنیم. هر جای جهان که هستید مواظب خودتون باشید. تا ویدیوهای بعدی، خداحافظ.